ایسفانی از سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه مدت که نبودیم ویدیوهای نقد و بررسی و آنباکس رو کلا عقب افتادیم، یه 2-3 ماهی. برای همین گوشیایی که از قبل من آورده بودم برای نقد و بررسی و آنباکس و ساخت ویدئو اینجا هم مونده. من سریع میخوام اینا رو آنباکس و نقد و بررسیش براتون بذارم که برسیم به گوشی‌های جدیدتر و ویدئوهای جدیدتر. اگه اولین باره که ویدئوهای من تو یوتیوب میبینید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید که به محض انتشار ویدئو باخبر بشید. و تو کامنت ها هم هر نظر انتقاد پیشنهادی دارید بنویسید. ویدیو رو هم برای حمایت از من لایک کنید. امروز قراره S20 FE 5G رو با هم دیگه هم آنباکس کنیم و هم بخش اول بررسیشو انجام بدیم. ویدیوهای آنباکس رو تصمیم گرفتم که با این روال بسازم، اینجوری که بهتون میگم تو بخش اول مثل همون قبل مشخصات کلی گوشی رو بهتون میگم، بخش دوم میریم سریع آنباکس میکنیم برمیگردیم خیلی کوتاه، تو بخش سوم میام بخش اول بررسی گوشی رو انجام میدم که همون طراحی و ساخت و بدنه و راجع به این داستانای گوشی صحبت میکنیم. بقیه قسمت بررسی گوشی میره تو قسمت ویدیوی بررسی اصلیش. اینجوری باعث میشه که هم ویدیوهای نقد و بررسیمون کوتاه‌تر و خلاصه‌تر بشه اونا، همین که این ویدیوی آنباکس هم حوصله سربر نشه، خیلی حوصله سربر نشه، همین بخش بررسی توش بشه، هم آنباکس رو ببینید که محتویات جعبه چیه، هم با مشخصات اولیه گوشی آشنا بشید. این روالی که تصمیم گرفتم انجام بدم. تو کامنت ها حتما برام بنویسید هر نظری انتقاد پیشنهادی دارید برای بهتر شدن کیفیت ویدیوها، بالا رفتن سطح محتوایی که براتون تولید میکنم. تو کامنت ها بهم بگید که حتما میخونم و اعمال میکنم. دمتون گرم. مشخصات کلی گوشی من اینجا رو کاغذ نوشتم، تقلبم با خودم آوردم چون عدد و رقم‌ها خیلی زیاده که یه وقتی چیزی رو از قلم نندازم. رو تصویرم باز بهتون نشون میدم که داستان از چه قراره، مشخصات دقیقاں چیه. رو بخش طراحی و ساخت S20 FE 5G ما وزن 190 گرمی رو داریم، ضخامت 8.4 میلیمتری رو داریم. از اون ور این گوشی گواهی IP68 رو داره که یکی از نقاط قوت این گوشی حساب میشه، و اینکه قاب پشتی این گوشی از جنس پلاستیک، فریمش هم آلومینیومیه. راجع به بخش طراحی و ساخت تو قسمت آخر همین ویدیو باز صحبت میکنیم و مفصل توضیح میدم نکات بخش طراحی S20 FE رو. این گوشی تو 6 تا رنگ تو بازار میاد و سامسونگ داره اینو تولید میکنه. رنگایی که داره، یکی رنگ سفید یا همون وایت، یه رنگ قرمز یا رد داره، یه رنگ نارنجی یا اورنج داره، یه رنگ سبز که سامسونگ بهش میگه مینت، یه سبز کم رنگ طوریه، یه دونه رنگ سرمه‌ای یا نوی یا نیوی، تلفظ صحیحش هر چی که هست اونو داره، و یه دونه رنگ لاوندر داره که حالت یاسی طور میشه. تو این 6 تا رنگ میتونید S20 FE 5G رو بخرید. تو بخش بعدی صفحه نمایش این گوشی یه دونه صفحه نمایش 6.5 اینچی از نوع سوپر امولد داره، رزولوشن فول اچ دی پلاس داره، تراکم پیکسلی حدودی 407 پی پی آی و رفرش ریت خوب 120 هرتزی، خواستم بگم 90 هرتزی، 120 هرتزی رفرش ریت صفحه نمایش این گوشیه که 85% از قاب جلویی به خودش اختصاص داده و پشتیبانی از HDR10 پلاس رو هم داره. اینم مشخصات کلی صفحه نمایش S20 FE 5G. رو بخش دوربین، رو قاب پشتی این گوشی 3 تا دوربین داریم. لنز اصلی این گوشی 12 مگاپیکسلی از نوع واید، یه دونه لنز اولترا واید 12 مگاپیکسلی داره و یه دونه لنز تلفوتوی 8 مگاپیکسلی، و خبری از دوربینای ماکرو و تشخیص عمر این گوشی متاسفانه نیست. دوربین سلفی این گوشی هم یه لنز 32 مگاپیکسلی از نوع وایده. اما رو بخش سخت افزار و در واقع اطلاعات داخلی این گوشی، یه دونه پردازنده اسنپ دراگون 865 داره که 7 نانومتری هم هست، پردازنده قدرتمند و بروزیه که حالا تو ویدیوی بررسی بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم و من تستا رو ازش میگیرم که واقعا ببینیم در عمل اونقدر قدرتمند هست که ازش انتظار داریم یا نه. 3 تا کانفیگ مختلف هم داره این گوشی، این که میتونید 6 گیگ رم رو با 128 گیگ حافظه تهیه کنید، 8 گیگ رم رو با 128 گیگ حافظه تهیه کنید و یا اینکه 8 گیگ رم رو با 256 گیگ حافظه تهیه بکنید، که 3 تا کانفیگ مختلفی که این گوشی داره. راجع به بخش باتریش هم باید بهتون بگم، یه دونه باتری 4500 میلی آمپری داره که 25 وات هم میتونه شارژ بشه. و تو بخش نرم افزار امنیت هم چیزی یادم نره، اندروید 10 داره و وان یو آی 3.1. البته اگه این گوشی رو الان بخواید تهیه کنید ممکنه که با اندروید 11 بخرید زمانی که گوشی رو می‌خرید. احیانا که اگه اندروید 11 هم نداشته باشه فرق نمی‌کنه چون آپدیت رو میگیره و میتونید استفاده کنید. و یه دونه هم حسگر اثر انگشت اپتیکال داره که زیر صفحه نمایش این گوشی هست که میتونید ازش استفاده کنید. مشخصات کلی رو بهتون گفتم راجع به S20 FE 5G. بریم با هم دیگه آنباکس بکنیم ببینیم تو جعبه این گوشی چه خبره، چه محتویاتی داره. برگردیم و بخش اول بررسی این گوشی رو شروع کنیم با بخش طراحی و ساخت این گوشی.
بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. امیدوارم که خوشتون بیاد. خب امیدوارم که از این ویدیو آنباکس هم خوشتون اومده باشه. قیمت S20 FE 5G الان که حدود 20 آبان هستیم و ویدیو رو دارم ضبط میکنم، تو بازار نسخه 128 گیگ با 8 گیگ رم قیمتش حدود 13 تومنه و نسخه 256 گیگش هم حدود 14 و خورده تا 15 تومن میتونید تهیه کنید. البته قیمتایی داره میره بالا و این مربوط به این تاریخیه که من دارم میگم. اما بریم سراغ بخش طراحی و ساخت این گوشی و بررسیشو انجام بدیم. S20 FE قاب پشتیش از جنس پلاستیکه و این یکی از اون نقاط ضعف و کمبودهاییه که این گوشی نسبت به گوشی پرچمدار سری سامسونگ داره، اما فریم این دستگاه از جنس آلومینیومه. این قاب پشتیه که پلاستیک ماته، اما این مات بودنش به شکلی نیست که اصلا کثیف نشه، جای اثر انگشت روش نمونه. برعکس، هم جای اثر انگشت روش میمونه و هم زود کثیف میشه. نه به شدت گوشیایی که قاب پشتیشون براقه، اما این کثیف شدن رو داریم. اگه بدون قاب از گوشیتون استفاده کنید که کمتر کسی پیش میاد بدون قاب از گوشیش استفاده کنه. بعد اون بالا توی فریم مشکی براق 3 تا دوربین این گوشی رو میبینیم که این مقدار هم برآمدگی دارن و این برآمدگی هم نسبتا یه ذره زیاده. اگه گوشی رو سطح صاف بذارید لق میزنه و حتی اگه گوشی رو توی این قابایی بذارید که محافظ لنز دارن، شبیه این که من تو جیبم گذاشتم، از این قابایی که محافظ لنز داره تو اینا هم بذارید، بازم لق میزنه رو میز. مگه اینکه یه قابی تهیه کنید که پشت این قاب کامل صاف باشه و این مشکل براتون پیش نیاد. البته خیلی هم مهم نیست. یه راه حل سادهش هم اینه که میتونید گوشی رو به جای اینکه اینجوری رو میز بذارید این شکلی رو میز بذارین و دیگه هم لق نمیزنه به همین راحتی. همینجوری مشکل لق زدن کل گوشی‌ها رو به این راه حل من براتون پیدا کردم. و راجع به طراحیش داشتم صحبت می‌کردم، اینکه رو قاب پشتیش اون قسمت پایینی که آرم سامسونگ زده شده، سریالای گوشی خیلی ریز که باید با ذره‌بین نگاه کنید بتونید بخونید و لبه‌های کناری این قاب پشتی خمیده است. این خیلی نکته خوبیه، باعث خوش دست شدن گوشی میشه و وقتی این گوشی رو تو دستتون میگیرید خیلی خوب به دستتون میچسبه به خاطر این خمیده بودن لبه‌های کناری این گوشی تو قاب پشتی و این مات بودن اینا همه دست به دست هم میده. طراحی این گوشی رو طراحی خوبی میکنه. و راجع به فریمش بریم صحبت کنیم. همونجوری که گفتم فریم آلومینیومی داره که براقه و خیلی زود کثیف میشه فریمه و رو لبه سمت راستیش یه دونه کلید پاور داریم، بالاترش هم کلیدهای ولوم کم و زیادن که فریم دستگاه تو این قسمت یه ذره عقب گرد کرده، عقب نشینی کرده، رفته تو قاب پشتیش این کلیدها رو تو خودش جا داده. نکته مثبتی که راجع به این کلیدهای
پاور و ولوم های کم و زیاد این گوشی هست اینه که خیلی محکم و خوب سر جاشون هستن. شبیه این گوشی این نیست که کلیداش لق میزنه باش کار میکنی فکر میکنی که مثلا یه گوشی ارزون قیمته. اصلا اینجوری نیست، خیلی محکم و شیک و مجلسی آدم سر جاشون هستن و خیلی حس خوبی بهتون منتقل میکنه وقتی که این کلیدا رو فشار میدید. لبه بالای S20 FE میکروفون دوم این گوشی هست که برای حذف نویزهای محیطیه و درگاه سیم کارت هاست. نکته‌ای که اینجا باید بهتون بگم این گوشی 2 تا اسلات داره کلا، یعنی یا سیم 2 رو باید استفاده کنید و یا SD کارت. این که SD کارت رو ساپورت میکنه خودش نکته خوبیه، چون رو گوشی‌های پرچمدار معمولا دیگه این قابلیت ما نداریم که بتونیم رم اضافه کنیم. اما اینکه با سیم 2 جاش یکیه خب یه جور ایراده. به هر حال در کل نکته مثبتی برای این گوشی. لبه سمت چپی S20 FE اصلا هیچ خبری نیست. لبه پایینی هم که اصل داستانه از سمت راست اسپیکر اصلی این گوشیه، وسطش درگاه تایپ C برای شارژ این گوشیه و میکروفون اصلیه. یه نکته‌ای هم که راجع به این گوشی میتونم بگم یه جورایی منفیه، یه جورایی هم میتونه نکته منفی نباشه. S20 FE جک 3.5 میلیمتری صدا رو اصلا نداره. هندزفری هم تو جعبه این گوشی همونجوری که آنباکسش رو دیدید وجود نداره. فقط هندزفری تایپ C میتونید روی این گوشی استفاده کنید که اونم باید خودتون جداگانه تهیه کنید یا اینکه از این هندزفری های بی سیم استفاده کنید. برای بعضیا ممکنه اصلا مهم نباشه هندزفری بی سیم داشته باشن یا هندزفری تایپ C داشته باشن، راحت بتونن استفاده کنن. اما معمولا رو گوشی بالا رده یه جوری پرچمدار دیگه الان جک 3.5 میلیمتری صدایی دیگه وجود نداره. شما هم که گوشی قاتل پرچمدار می‌خری می‌خوای یه ذره شبیه باشه، برای همین شباهت هم که شده حداقل این جک 3.5 میلیمتری رو حذفش میکنن. نکته دیگه که راجع به اسپیکرها میخوام بهتون بگم این که این گوشی 2 تا اسپیکر داره، اسپیکرهای استریو داره. اسپیکر دومش اون بالا بین صفحه نمایش و فریم یا همین قاب دستگاهی که خیلی ریز، اگه دقت کنید میتونید ببینیدش ولی در حالت عادی اصلا به چشم نمیاد این داستان. پنل جلویی این گوشی که یه دونه صفحه نمایش 6.5 اینچی داره از نوع سوپر امولد، یه ذره این فریم مشکی دورش نسبت به گوشه پرچمدار سامسونگ بیشتره، یعنی نسبت به مثلا S20 پلاس و S21 پلاس اینا اگه بخوایم مقایسه کنیم این فریم مشکی بیشتره، حدود 85% صفحه نمایش رو گرفته این پنل جلویی. اما صفحه نمایش کاملا فلته. یه ذره خمیدگی رو 4 دور صفحه نمایش این گوشی می‌بینید که خیلی کمه، شاید در حد 1 میلیمتر خمیدگی داره صفحه نمایش این گوشی و شاید به خاطر زیباتر شدن طراحی این گوشی باشه این اتفاق. و حالا نکات دیگه هم که پشتش میتونه باشه که فعلا نمیخوام راجع بهش صحبت کنم. دوربین سلفی این گوشی هم توی پانچول نسبتا ریز وسط اون بالا قرار گرفته که اگه سرگرم بازی و فیلم و اینا بشید خیلی وقتا ممکنه گم بکنید این دوربین سلفی رو و حس نکنید که اصلا پانچول این وسط وجود داره. اما یکی از نقاط قوت این گوشی تو بخش طراحی ساختش این داشتن گواهی IP68 که به مدت 30 دقیقه تو ارتفاع 1.5 متری زیر آب میتونه دووم بیاره که اصلا توصیه نمیکنم اینو تستش بکنید، ولی خب خوبه که بدونید ضد آب و در واقع همون ضد آبی که خودمون میگیم ضد نفوذ آب و گرد و غبار هم این گوشی هست که از ویژگی‌هایی که از پرچمدارهای خودش به ارث برده این گوشی، برعکس این قاب پشتیه که پلاستیکه و از میان رده ها به ارث برده این ویژگی رو، اما تو IP68 این شبیه پرچمدار است. در کل راجع به طراحی و ساخت این گوشی بخوام نظرمو بگم، طراحی و ساخت خیلی خوب و متعادل و قابل قبولی داره. تنها ایرادی که میشه بهش گرفت یکی برآمدگی دوربین هاست که البته رو همه گوشی الان دیگه طبیعی شده این داستان، یکی هم پلاستیکی بودن قاب پشتش که خیلی چیز خاصی هم نیست، چون اکثرا خیلی تو قاب گوشی رو استفاده میکنن و از اونورم بدون قاب هم بخوای استفاده کنی پلاستیک بی‌کیفیت و بدی نیست که حس بدی رو بخواد بهتون منتقل بکنه. این راجع به نگاه اولی و بررسی بخش اولمون راجع به S20 FE 5G بود. بقیه بخشا رو کامل تو ویدیوی بررسی بعدی راجع بهش صحبت میکنم. هر سوالی راجع به این گوشی دارید تو قسمت کامنت ها ازم بپرسید که تو ویدیوی بررسی کاملش راجع بهش صحبت کنیم و هر انتقاد و پیشنهاد و نظری راجع به این ویدیوهای آنباکس و نقد و بررسی دارید، اگه بخشی لازمه اضافه کنیم، بخشی رو لازمه حذف کنیم، اینا رو هم بهم بگید، حتما نظراتتون رو میخونم و راجبش صحبت میکنیم. سابسکرایب کنید چنل یوتیوب و حتما ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید و تو کامنت ها هم که نظرتون برام بنویسید. ویدیوی بعدی میبینمتون و خیلی مخلصیم.